هم سلام و عرض ادب دارم به همه مردم شریف و شجاع افغانستان که در کشورهای اروپا زندگی میکنن و خصوصا یک تشکری از کشورهای اروپا میکنیم که مردم افغانستان کمک و همکاری میکنن به خاطر حق و تظاهرات مردم افغانستان، به خاطر اشغال کشور پاکستان که یا افغانستان اشغال کردن. از تمام مردم افغانستان خواهش ما همی است که به پا بخیزند. ظلم و اشکنجه به حد نیایی روان است. حتی ظلمایی که گذشته یا میکردن حال تغییر دارن. از او ظلمای گذشته که بدترین ظلمها که حتی کسایی که پاهایشان قطع است در داخل آب و دریا استاد میکنن به خاطر یک مثلا به حد نیای ظلم و اشکنجه روان است. ما به خاطر عدالت، به خاطر یک کشور، یک حکومت آزاد و عدالت که در افغانستان تامین شود و تماما شهروند افغانستان حق و حقوقش در نظر گرفته شود، در غیر از او تا زمانی که وحشت و دهشت اشغالگرا باشه ما به هیچ وجه به یا کدام سازشی نداریم. تا زمانی که یک کشور عدل و عدالت برپا شود، تا یک سرنوشت تعیین شود، مطمئن باشین تا زمانی که یک کشور عدالت برپا نشود جوانای شما، برادرای شما در قلعه‌های کوه هندوکش بر ضد این حکومت اشغالگر مبارزه میکنند. گفتنی ما به تمام مردم افغانستان همی است، قسمی که جوانای شما سنگر به سنگر به ضد اشغالگرا میرزمند، شما هم به پا بخیزین. جهان سپاس، یک جهان تشکر که شما به خاطر حق و عدالت و عدالت خواهی مردمتان همه روز مظاهره میکنین.